در زندگی هر مردی یک لحظه وجود داره. این لحظه گاهی پر سر و صدا و گاهی به سختی قابل درکه. لحظه بالغ شدن، لحظه خروج از سایه آسوده جوانی و رویارویی با مرز ناشناخته مسئولیت، بلوغ و مردانگی. ولی خیلیا هرگز از این لحظه عبور نمی‌کنن. اونا از نظر جسمی بالغ ولی از نظر روحی متوقف میمونن. درود بر شما دوستان. در این ویدیو درباره مردانی حرف میزنیم که هرگز بالغ نمیشن، درباره پسران ابدی. و در جریان باشید که ویدیویی که بعد از این ویدیو منتشر شده درباره زنانی است که هرگز بالغ نمیشن، درباره دختران ابدی. مردانی که بالغ نمیشن همیشه به دنبال لذت میرن، از درد فرار میکنن و در چرخه گریز از واقعیت زندگی میکنن، چرخه‌ای که اسمشو میذارن آزادی. کارل یونگ، روانشناس و فیلسوف سوئیسی، اینو نه به عنوان یک شکست فردی بلکه به عنوان بحرانی عمیق در روان انسان و نوعی بیماری جمعی در روان مردان مدرن میدید. و نگران کننده ترین بخش ماجرا اینه که جامعه طوری ساخته شده که این وضعیت ادامه پیدا کنه. یونگ معتقد بود که هر فردی بخشی از وجود خودشو سرکوب یا انکار میکنه یا نسبت به اون ناآگاهه. این سایه است که شامل تمام چیزهایی میشه که از روبرو شدن با اونا سرباز میزنیم. شامل ترس‌ها، ناامنی‌ها، پرخاشگری‌ها و همچنین توانایی‌های بالقوه ما. و برای مردی که هیچ وقت بزرگ نمیشه، برای کسی که به لحاظ روانی هیچ وقت از پسر به مرد تبدیل نمیشه، سایه مانند یه بمب ساعتی عمل میکنه. این موضوع خودشو در قالب فرافکنی، اعتیاد، شکنندگی احساسی و ناتوانی در ریشه دواندن در زندگی نشون میده. او به پسری در بدن یک مرد تبدیل میشه، کسی که از تعهد وحشت داره، نسبت به مسئولیت حساسیت داره و دائما دیگران را مقصر نارضایتی خودش میدونه. و نکته اینجاست که این فقط یک مسئله شخصی نیست بلکه فرهنگی است. و چرا بعضی مردها برای همیشه پسر میمونن؟ چون ما از بسیاری جهات به این رفتار پاداش میدیم. ما جوانی رو میپرستیم، طغیان بی هدف رو میستاییم و خیالی از آزادی رو میفروشیم که در حقیقت زندانه. فکر کنید که مردانگی در بیشتر رسانه‌ها چطور به تصویر کشیده میشه؟ یا به شکل یه جور شوخی، یا یه نوع تهدید و یا نوعی تراژدی. به ندرت مرد بالغ و یکپارچه‌ای رو می‌بینیم که با تاریکی درون خودش روبرو شده و قوی‌تر بیرون اومده باشه. در عوض در رسانه‌ها ما بیشتر با نوجوانی ابدی مواجهیم. مرد کودکی که هیچ وقت سر جاش نمیشینه. او از عمق فرار میکنه و در واقع از همون چیزهایی فرار میکنه که میتونن اونو کامل کنن. این حقیقتی نگران کننده است. به راحتی میشه به این مرد چیزی فروخت. به راحتی میتونیم حواسشو پرت کنیم و به راحتی میشه اونو دستکاری کرد. یونگ میگه ناتوانی در گذراندن آیین روانشناختی ورود به بزرگسالی در واقع ناتوانی در فردیت یابی است. در روانشناسی یونگی فردیت فرایند کامل شدن و یک پارچه سازی بخش‌های خودآگاه و ناخودآگاه خویشتن است و این مستلزم رویارویی با ترس‌ها، با پدر، با مرگ و با معناست. پسری که هرگز مرد نمیشه کسی است که از این رویارویی امتناع میکنه. او در مناطق امن یقین، تقلید و آسایش باقی میمونه. او هیچ وقت نمیپرسه من پشت این نقاب کیستم، چون از پاسخ وحشت داره. بذار ازت بپرسم آخرین باری که کاری انجام دادی که واقعا ناراحت کننده بود کی بود؟ آخرین باری که کاری انجام دادی که نه به خاطر موفقیت یا پاداش بیرونی بلکه به این دلیل بود که برای رشد درونیت ضروری بود کی بود؟ آخرین بار کی با دردت نشستی، نه برای فرار از اون بلکه برای فهمیدنش؟ اگه جواب اینه که یادم نمیاد، پس ممکنه هنوز در مرحله پسر بچگی باشی. مهم نیست چند سالته. و این توهین نیست، این یه جور دعوته. چون مسئله اینجاست، این پسر انسان بدی نیست. وجودش ضروری است. او نماینده پتانسیل، بازیگوشی و کنجکاوی است.
ولی اگر این پسر ابدی بر زندگی شما حاکم بشه، اگه هیچ وقت به چالش کشیده نشه، به یک ظالم تبدیل میشه. او از رنجی که معنا رو شکل میده فرار میکنه و به جای اینکه عمق ایجاد کنه، تو رو به دنبال تازگی ها میکشونه. پسر ابدی تا زمانی که آگاهانه سفر به سوی ناشناخته ها، به سوی سایه ها رو آغاز نکنه، گیر میفته و بیوقفه همون الگوهای احساسی رو تکرار میکنه و جهان را برای آشفتگی درونی خودش سرزنش میکنه. یونگ معتقد بود که هر مردی باید در مقطعی به طور نمادین پسر درون خودش رو بکشه، نه برای محو کردن یا نابود کردن او، بلکه برای دگرگون ساختن او، برای گرفتن تمام آن شور و حرارت جوانی و هدایتش به سمت چیزی واقعی، چیزی ریشه‌دار و چیزی ابدی. ولی نمیشه اینو جعل کرد. بلوغ را نمیتوان جعل کرد. یا با مواجهه با مشکلات به دستش میاری یا ازش دوری میکنی و در توهم آزادی سرگردون میمونی. و اینجا جایی است که اکثر مردها دچار تردید میشن، نه به این دلیل که ضعیفن، بلکه به این دلیل که هرگز به اونها یاد داده نشده که اصلاً چنین مسیری وجود داره و شاید این ناراحت کننده ترین بخش ماجرا باشه. امروز جامعه دیگه فرایند بلوغ واقعی، آیین‌های گذار به بزرگسالی یا انتقال روانشناختی سازمان یافته از پسرانگی به مردانگی نداره. بنابراین پسر بزرگتر میشه ولی عمیق‌تر نمیشه. قدش بلندتر میشه ولی قوی‌تر نمیشه. صداش بلندتر میشه ولی خردمندانه تر نمیشه و در نبود آیین گذار او به حواس پرتی، مقام، پول، سکس و قدرت متوسل میشه، ولی هیچ کدوم از اینها خلایی را پر نمی کند که معنا باید در آن باشد. و یونگ میگفت تا زمانی که با ناخودآگاه مواجه نشی، توسط آن کنترل خواهی شد. و سوال اینه: آیا حاضری به تاریکی قدم بذاری؟ آیا حاضری با بخش‌هایی از وجودت که دفنشون کردی روبرو بشی؟ چون تا زمانی که این کارو نکنی ممکنه ظاهر یک مرد رو داشته باشی، ولی در درون هنوز همون پسر بچه است که تصمیم میگیره. شخصیت داستانی پیتر پن همون کهن الگوی پسر ابدی است. چرا داستان پیتر پن در واقع یه جور تراژدیه؟ همه ما پیتر پن، پسری که هرگز بزرگ نمیشه، رو میشناسیم. برای خیلی از مردم اون نماد شگفتی، آزادی و جوانی جاودان است. ولی وقتی یونگ به این کهن الگو نگاه کرد، یه جور افسانه ندید. او هشداری دید. الگوی روانشناختی عمیق که از دیده ها پنهان بود. چیزی که در ظاهر فریبنده به نظر میرسه، یعنی امتناع از پیر شدن، دوری از متعهد شدن یا پایبند نشدن، به سرعت به یه جور تراژدی بدل میشه. و در واقع وقتی مرد بفهمه از چه چیزی اجتناب میکنه، از مسئولیت پذیری، از رویارویی با خود و در نهایت از تمامیت زندگی، زندگیش غم‌انگیز میشه. یونگ اسم اینو میذاره پسر ابدی. پسر ابدی فقط شخصیتی در یک داستان نیست. او چهره تکرار شونده در روان جمعی است و بیشتر از چیزی که فکر می‌کنیم در زندگی مدرن ظاهر میشه. پسر ابدی کسی است که همیشه به دنبال هیجان بعدی، زن بعدی، شغل بعدی و شهر بعدی است. نه به این دلیل که سرشار از هدف و زندگی است، بلکه به این دلیل که از سکون وحشت داره. سکون پسر ابدی را مجبور می‌کند تا با خودش روبرو شود و بنابراین او می‌دود، نه روی دو پا، بلکه روی حواس پرتی‌ها، روی آرمان‌ها، روی توهمات و روی رؤیاهایی که هرگز به حقیقت نمی‌پیوندند. چون عمل کردن مستلزم فداکاری است و فداکاری تنها چیزیه که پسر ابدی نمیتونه تحملش کنه. بیایید این موضوع رو رمانتیک نکنیم. پسر ابدی معصوم نیست. او از عمیق شدن در روابط اجتناب میکنه چون این کار مستلزم آسیب پذیری است. او از تعهدات بلند مدت دوری میکنه چون تعهد بلند مدت به معنی مرگ خودها یا منهای متعدد اوست. او از انضباط دوری میکنه چون به معنی انتخاب یک مسیر و رها کردن یا از بین رفتن مسیرهای دیگه خواهد بود. و این همون رازیه که یونگ کشف کرد. پسر
پسر باقی نمیمونه چون خوشحاله. پسر باقی میمونه چون از مرگ میترسه. نه مرگ واقعی، بلکه مرگ روانی، مرگ پتانسیل نامحدودش، مرگ زندگی خیالی و مرگ توانایی گفتن من میتونم هر کاری انجام بدم، به جای اینکه بگه من اینو انتخاب کردم. حالا فکر کنید که فرهنگ ما چطور این کهن الگو رو تغذیه میکنه. ما مردان رو تشویق میکنیم که انعطاف پذیر بمونن، از متأهل شدن دوری کنن، گزینه‌هاشون رو باز نگه دارن و به دنبال دستاورد بزرگ بعدی در زندگیشون باشن. کنجکاوی ارزشمنده، ولی یونگ هشدار میده که بدون یک پارچگی شخصیت این کنجکاوی تبدیل به اعتیاد میشه. فرد تبدیل به برده بیقراری میشه که به زندگی واقعی حساسیت پیدا میکنه. او عمق را به خطر تبدیل میکند و در نهایت با خودش بیگانه میشه و این فاجعه است. پسر فکر میکنه آزاده چون از محدودیت‌ها فرار میکنه، ولی آزادی واقعی از فرار از محدودیت‌ها به دست نمیاد، بلکه با انتخاب محدودیت‌ها به دست میاد. با اینکه بگی این مسیر من است، این همان چیزی است که حاضرم به خاطرش رنج بکشم. مردی که هدفی، شریکی یا اصولی را برمی‌گزیند ممکنه از توهم آزادی بی انتها دست بکشه، ولی چیزی عمیق‌تر به دست میاره. معنا. و معنا چیزی است که پسر ابدی تشنه اونه، حتی اگه خودش ندونه. پس از خودت بپرس هنوز از چه چیزی در حال فرار هستی؟ کدوم بخش از زندگی تو در خیال نگه داشتی چون عمل کردن به اون مستلزم خطره؟ آیا رؤیاهایی داری که فقط به این دلیل اونا رو زنده نگه داشتی که مجبور نشی برای محقق کردنشون سخت کار کنی؟ و این سخت‌ترین سواله. آیا هویت تو بر اساس تبدیل شدن به کسی ساخته شده یا بر اساس اجتناب از تبدیل شدن به کسی؟ یونگ معتقد بود که بلوغ به سن ربطی نداره. موضوع تلفیق و یک پارچگیه. مردی که اون پسرک معصوم درونش رو یک پارچه میکنه روحش رو نمیکشه. او انرژی، شگفتی و خلاقیت پسر درونش رو حفظ میکنه، ولی اونو در مسئولیت ریشه دار میکنه. این مرد از رؤیاهاش دست نمیکشه، بلکه رؤیاهاشو ریشه دار میکنه. این مرد زندگی میسازه که در اون روح شکوفا بشه، نه این که فرار کنه. و این خیلی کمیابه، چون بیشتر مردها یا تبدیل به بالغ‌های خشک و تلخ میشن که پسر درونشون رو به کلی از دست دادن، یا کودکانی در جلد مردان میشن که از ریشه دواندن امتناع میکنن. بالغ شدن یعنی سوگواری برای خیال آن کسی که میتونستی باشی و یعنی پذیرش تمام و کمال کسی که در حال تبدیل شدن به اون هستی. بالغ شدن یعنی دست کشیدن از آسمان بیکران برای کاشتن چیزی در زمین، چیزی که ماندگار باشه، چیزی که وزن داشته باشه. و بله، یعنی انتخاب کردن که به معنی از دست دادنه و همچنین به معنی یافتن خیشتن، نه در ماجراجویی بعدی، بلکه در مردی که میتونه از آتش عبور کنه و همچنان روحشو سالم نگه داره. پس دوباره میپرسم، آیا تو مثل پیتر پن زندگی میکنی؟ آیا آزادی تو واقعیه یا ترس از تبدیل شدن به چیزی محکم و استواره؟ و اگه مجبور بودی بین گزینه‌های بی‌نهایت و یک زندگی معنادار انتخاب کنی، کدوم رو انتخاب میکردی؟ در ادامه میخوام درباره پدر غایب و ظهور پسر گم شده حرف بزنم. چرا مردان مدرن فاقد نقشه هستن؟ یونگ اغلب میگفت که ما با تصور نور روشن نمیشیم، بلکه با آگاهی از تاریکی روشن میشیم و این تاریکی برای خیلی از مردان امروز فقط درونی نیست، بلکه نسلی است. فقدان یک الگو و راهنمای دلسوز، کهن الگوی گم شده و فضای خالی است که باید پدری در اون حضور می داشت و این فقدان، این خلأ آیین‌های مردانگی یکی از نگران کننده ترین دلایلی است که بسیاری از مردان تا بزرگسالی همچنان پسر باقی میمونن. نه به این دلیل که میخوان ضعیف باشن، بلکه به این دلیل که هیچ کس هرگز به اونها نشون نداده که چطور میشه قوی بود
به شکلی که خشن یا پوچ نباشه. بیایید عمیق‌تر بشیم. در روانشناسی یونگی پدر فقط یه شخصیت بیولوژیکی نیست، یه جور نماده، یه ساختار روانیه. پدر نماینده نظم، انضباط، حدود و مرزها و پلی بین غریزه و فرهنگ است. چهره پدر کسی است که پسر را با دنیای قوانین آشنا می‌کنه، نه برای سرکوب کردنش، بلکه برای شکل دادن به پسر. بدون این شکل دهی پسر هرگز با چیزی مواجه نمیشه، هرگز به چالش کشیده نمیشه، هرگز محدودیت‌هایی به او داده نمیشه که مجبور باشه با اونا دست و پنجه نرم کنه و در نهایت از اونا فراتر بره. در عوض پسر سرگردان میشه، بداهه پردازی میکنه، تقلید میکنه و در نهایت گم میشه. حالا از خودت بپرس چند مرد امروزی بدون یک پدر قوی بزرگ شدن؟ یا با پدری بزرگ شدن که به لحاظ فیزیکی حضور داشته ولی به لحاظ عاطفی غایب بوده؟ چند پسر در محیط‌هایی بزرگ شدند که در اونها یا مردانگی سمی رایج بوده یا مردانگی نامرئی بوده؟ اگه شما اینطور بزرگ شدید باید بدونید که دنیا به شما نقشه راه نداده، بلکه سردرگمی به شما تحویل داده و وقتی ندونی کجا باید بری چیکار میکنی؟ خشکت میزنه یا بدتر نگاه میکنی به فرهنگ تا فرهنگ مردانگی رو برات تعریف کنه و فرهنگ هم درست به اندازه خودت سردرگمه. پس به جای خرد، هیاهو و سر و صدا نصیبت میشه. سر و صداهایی که میگن یه مرد واقعی باش، پولدار شو، با این و اون بپر، با همه رابطه جنسی برقرار کن، دل نبند، شب و روز کار کن، ولی هیچ کدوم از اینا روح اونو تغذیه نمیکنه. همه اینها نمایشی بدون هدف که نتیجهش صرفاً فرسودگی روحی است. یونگ میگه وقتی کهن الگوی پدر غایب باشه، پسر نمیتونه به اقتدار خودش دست پیدا کنه. پسر در برزخی معلق میمونه و در این برزخ یا بر همه چیز عصیان میکنه یا تسلیم هر چیزی میشه. در هر دو صورت آزاد نیست و به همین دلیله که خیلی از مردان کودک باقی میمونن، چون هرگز در جمع بزرگسالان پذیرفته نشدن، هرگز به شکل استعاری به دست پدر کشته نشدن. در مفهوم کهن الگویی به این معناست که به اندازه کافی به چالش کشیده نشدن تا نفس اونها یا ایگو اونها در هم بشکنه و دوباره به چیزی قوی‌تر تبدیل بشه. در فرهنگ‌های سنتی آیین‌های بلوغ وحشیانه بودن ولی هدفی داشتن. هدفشون این بود که به پسر نشون بدن که میتونه از مرگ، ترس و درد جون سالم به در ببره و متحول بشه. در جهان امروز ما چنین مناسکی نداریم. ما بازی‌های ویدیویی، اینفلوئنسرها و شعارهای مبهم خودیاری داریم، ولی آتشی در کار نیست، کوهی در کار نیست و فرد سال خورده‌ای نیست که در چشمان تو خیره بشه و بگه دیگه بچه نیستی. یونگ معتقد بود که بدون آیین بلوغ پسر به لحاظ روانشناختی به مادر وابسته میمونه. پسر در قلمرو آسایش، احساسات و وابستگی باقی میمونه. کهن الگوی مادر پرورش میده، محافظت میکنه و در آغوش میگیره، ولی نمیتونه آغازگر باشه. آغازگری نقش پدر است. بریدن، فشار آوردن، مطالبه کردن، نه از سر سنگدلی بلکه از سر ضرورت، اینها نقش پدره و بدون اینها پسر هرگز به توانایی‌های خودش پی نمیبره. او هیچ وقت کشف نمی‌کنه که چه توانایی‌هایی داره و به همین دلیل برای همیشه در منطقه امن خودش میمونه، برای همیشه منتظر میمونه، همیشه شک میکنه، همیشه مصرف میکنه، ولی هیچ وقت واقعاً خلق نمیکنه و این ظهور پسر گم شده است. ظهور نسلی از مردان که در جستجوی چیزی هستند که هرگز بهشون داده نشد. اونا ضعیف نیستند، شکسته نیستند، فقط ناآگاهند و بار سفری رو بر دوش میکشند که هرگز براشون نقشه کشی نشده. و شاید تراژیک ترین یا غم انگیز ترین بخش این باشه که اونا خودشونو مقصر میدونن. اونا فکر میکنن سردرگمیشون یه جور نقصه، در حالی که در واقع نشونه یه بیماری فرهنگی بزرگتره. پس بذار ازت بپرسم،
چه کسی به تو یاد داد که چطور مرد باشی؟ چه کسی تو رو به چالش کشید، منضبط کرد و به تو ایمان داشت تا تو رو فراتر از محدودیت‌هات هل بده؟ اگه کسی به ذهنت نمیرسه، پس مسیر تو سخت‌تره، ولی غیر ممکن نیست، چون این حقیقته. حتی اگه هرگز به یک مراسم آغازین یا مراسم گذار به بزرگسالی نرفتی، میتونی انتخاب کنی که خودت مرد شدن رو آغاز کنی. تو میتونی پدری بشی که هیچ وقت نداشتی، میتونی ساختار، نظم و انضباط و دانشی رو بنا کنی که از اون محروم بودی. ولی فقط در صورتی میتونی این کار رو شروع کنی که دست از منتظر موندن برای انجام دادن این کار به دست شخص دیگری برداری. پسر گم شده با پیدا کردن پدر به مرد واقعی تبدیل نمیشه، بلکه با تبدیل شدن به مرد واقعی میشه، و نه از طریق تقلید، بلکه از راه تحول و دگرگونی، و نه با بازگشت به گذشته، بلکه با خلق چیزی نو در زمان حاضر، چیزی که در حقیقت ریشه دوونده، نه در نوستالژی. مردانگی بالغ و واقعی زمانی شروع میشه که توهم پایان پیدا کنه. در زندگی هر مردی لحظه‌ای فرا میرسه، البته اگه خوششانس باشه، که توهم ترک برمیداره. این خیال، این توهم که او میتونه برای همیشه در امان بمونه، برای همیشه از درد دوری کنه، برای همیشه مورد ستایش قرار بگیره، اینا زیر بار سنگین زندگی فرو میریزه و باید هم فرو بریزه، چون این مرگ، این شکست خیال پایان نیست، بلکه آغاز است. یونگ میدونست که سفر به سمت بلوغ با موفقیت آغاز نمیشه، بلکه با سرخوردگی آغاز میشه، یا با سوگواری، با رها کردن رؤیای کودکی که خیال میکنه زندگی به نحوی بدون فداکاری درست میشه. مردانگی واقعی از اینجا شروع میشه، نه در لافزنی یا سلطه‌گری، بلکه در لحظه سکوت و در تنهایی که متوجه میشه هیچ کس قرار نیست تو رو نجات بده. دنیا به تو آسایش بدهکار نیست. رؤیاهات فقط به این دلیل محقق نمیشن که تو میخوای. کسانی که دوستشون داری از دست خواهی داد. تو شکست خواهی خورد، نادیده گرفته خواهی شد، درک نخواهی شد، و با این حال هنوز باید بایستی، هنوز باید انتخاب کنی، هنوز باید بسازی. یونگ این فرایند رو اسمش فردیت میذاره، شکلگیری خودی که آریتی، ارثی یا ساختگی نیست، بلکه به دست اومده، و این فقط زمانی میتونه رخ بده که خیال پردازی بمیره. خیال پردازی عشق بی نقص، آزادی بی انتها و موفقیت بی زحمت. اینها افسانه هایی هستند که پسران رو در بدن مردان به دام می اندازن، و تا زمانی که این توهمات و افسانه ها رو دفن نکنی، نمیتونی ادعای زندگی رو داشته باشی که برات مقدر شده، چون بلوغ به این معنا نیست که تو به چیزی تبدیل بشی که تصورشو میکردی، بلکه به این معناست که به چیزی تبدیل بشی که واقعیت ایجاب میکنه. به زندگی خودت فکر کن، چه توهماتی هنوز وجود دارن که تو بهشون چسبیدی؟ اینکه زن مناسبی پیدا میشه و تو رو درست خواهد کرد، اینکه ثروتمند میشی و به آرامش خواهی رسید، اینکه شور و اشتیاق بدون انضباط کافیه، اینا خیالات هستند، نه حقیقت، و چسبیدن به اینا فقط زندگی واقعی تو رو به تأخیر میندازه. مردی که منتظر شرایط ایدئال میمونه هیچ وقت شروع نمیکنه، ولی مردی که واقعیت رو با محدودیت‌ها، آشفتگی‌ها و دردهاش میپذیره، چیزی رو کشف میکنه که پسر بچه هرگز نمیتونست اونو درک کنه. آزادی از طریق مسئولیت پذیری ممکن میشود، و این همون تناقضه. هرچه بیشتر خیال پردازی رو کنار بذاری، قدرتمندتر میشی، چون دیگه اسیر طوفان‌های زندگی نیستی، بلکه در حال هدایت این طوفان‌ها هستی. دیگه به دنبال تایید گرفتن نیستی، بلکه در حال خلق ارزش هستی. تو شناور نیستی، ریشه داری، و بله، این به قیمت از دست دادن توهمات تموم میشه، ولی روح تو رو به تو برمیگردونه. یونگ میگه این وظیفه مقدس هر مردیه: مواجهه با سایه، روبرو شدن با پدر درون، سوگواری برای مرگ پسر و قدم گذاشتن در زندگی با چشمان باز.
نه بی‌نقص، نه بی‌باک، بلکه آگاهانه و با اراده. بلوغ به این معناست، نه به معنای سخت و خشک بودن، بلکه به معنای یکپارچه شدن. دلیل آزاردهنده‌ای که باعث میشه بعضی مردها تا ابد پسر باقی بمونن این نیست که نمیتونن بزرگ بشن، بلکه اینه که نمیخوان رها کنن. اجازه نده داستان زندگی تو این باشه. بذار خیال پردازی بمیره و به عنوان یک مرد در مسیر زندگی گام بردار.